سلام دوستان عزیز، امیدوار هستم جو روز حتما باشید. ما امروز آمدیم در یک رستوران مکزیکی، یک فست فود هم میشه یا رستوران بگیم به نام chipotle که خیلی یک رستوران خوب است. غذایش که دارن تازه است همیشه و ترکاری باب با میت علیده است. میری اونجا انتخاب میکنی و میگی که چه پسند چی برپرده و در قابت مندازی و بسیار خوشمزه است. بیا که بریم با هم تست کنیم چطور است مزهش. با ما باشین دیگه، ویدیو تا آخر ببینید. بسیار رستوران جالب است و بسیار غذاش مزه‌دار است. بیا که بریم داخل. Here now I ordered my food. This is a little bit is kind of a Mexican food, and this is called a chipotle. And I ordered my food, and I take video for my order. What's good? How you doing? Pretty good. Awesome. Can I get 3 veggie order on the bowl, please? Yes, of course. White or brown rice? Brown. For all of them? Yes, please. Would you like black or pinto beans? Black beans. Black beans? Yes. And what kind of meat would you like? No meat, veggie. Veggie. Yeah, Would right. you like some veggies then? Yeah, everything, veggie, everything is okay. Everything? Yeah. Each one, so 3. Yeah. And you said black beans? Yes, please. Now I'm gonna go home and test how was it. This is, Veggies for all of them, right? yes, please. And 2 is non-spicy, 1 is mild spicy, please. I'll double check with you, okay, when we get over there. Oh, thank you. So this one's mild, medium, and hot. What would you like this one? First one is mild. Mild, right? Yeah. How about for the second? Non-spicy. Not spicy? Yes. This is just some tomatoes. Okay, that's Not fine. very- Okay, yeah, that's fine. And how about for this one? Spicy? Yes, little bit spicy. Yeah. This one's medium and hot. Would you like hot? Medium, please. Yeah. Okay. Would you like some tomatoes on this too? Yes, please. حالا می‌بینیم که چند میشه پیسش و پیسش هم میده میره خانه هست. Do you have your receipt? No. Very good. Okay, thank you, sir. No, thank you, appreciate for that. Okay. من نان خود گرفتم، آردار کردم. خوبی این رستوران به نام چپوتله هست. ایست که
گوشت با ترکاری باب علایده است. وقتی که میخوایی گوشت بخوری گوشت علایده میمونه، وقتی میخوایی ترکاری باب بگیری ترکاری را ارسید علایده میکنی و نانش هم علایده است. نانم برسیده گرم کرده و میخوایی همراه ترکاری میخوریم. ما این نان گرفتیم حالا خانه میریم مزه میکنم که مزه چطور چپوتله. خب اینا ترکاری است که برای دانیال گرفتیم هم برای داوود. راستی ناگفتن ما $26.06 شد هر سه ترکاری. هر سه قاب چپوتله که همش ترکاری است. کاهو داره، پنیر داره، سلات داره، بانجولومی و بانجولومی داره و برنج داره و لوبیای سیاه داره. یک بار عرض پنجره بگیرم. معمولا که ایرم من میگیرم یک بار مخلوط میکنم. اوکادو خیلی مفید است و خیلی خوشمزه است. معمولا این را گرد میکنم. مرچ دلمه سرخم دارن با پیاز. Wow, my mouth is watering. من که ایره هر دفعه وقتی که شروع میکنه باید یک مخلوط شوم. ساس خود اسپیشال چپوتله داره که خیلی سازش مزه است دوستان. بسم الله الرحمن الرحیم. بسیار مزه است دوستان. جواری سفید دارم. دوستا برنج، لوبیای سیاه با اوکادو و با پیاز و بانجولومی و کاهو و همراه ساز خود ازی ساس چپوتله و مرچ دلمه که یک جای شوه یک مزه میده. یادتون نره که اگر در یونایتد استیت هستن یعنی که اگر در امریکا هستن ترای کنین. اگر تا بالا ترای نکنن چپوتله و اگر دیگه جای هم باشن در کشورهای که اسپانیش زبان هستن معمولا چپوتله می باشن. واو. و یک نان مخصوص داره که ما بین زرورقا میپیشن و برده گرم میکنه میته و نام تورتیا که نام اسپانیشی داره. باز ما معمولا کسایی که خوش داره مثل چپاتی ما و شما هسته که در دهات افغانستان هسته میشه. باز بعضی کسا ایره میخواه با قسم بوریتو جور میکنه آردر میده ولی من در قاب آردر میدم. باز یکان وقت ایره میگیرم این قسم جور میکنم. جور میکنم. این رقم بوریتو واره میخورم.
دوستان امیدوارم که ویدیو خوشتان آمده باشه. لطفا سابسکرایب کنید چنل ما را، لایک کنید، کامنت های خوبتان رو بارین به خاطر اصلاحات ویدیوهای ما با حمایت شما ضرورت داره. در روزهای شنبه در ساعت 8:30 شب در وایفای ما حاضر شوید و بنده $50 در هفته شوید و در آخر سال به کسی که اکتیو هسته یک آیفون 11 برنده شد. امیدوارم شب روز خوش داشته باشین. خدا حافظ، یار و نگهدارتان.